من میرم شعبه تجهیز اونجا. یه اندازه باشه. You're about to step inside one of Iran's most legendary kitchens, a place where flavor, fire, and history come together in every bite. Make sure to subscribe now so you don't miss these stories from the heart of Tehran's street food culture. And tell me in the comments, what's your favorite local dish where you live? اینم زعفران قائنات، درسته؟ بله.
خاطر اینکه اون پیازی که الان ما زدیم بهش بخواد درشته، خود گوشتم بهتر مجاز میشه، یه اون پیاز سفتی زیر دندون نمیاد، کاملا یه مجاز میشه. ما یه بارم گوشت رو با دنده نخودی چرخوندیم اول که برمون میاد، بهش نمک میزنیم تو فریزر که گوشت قشنگ به قول قدیمی ها بیاد شه. من پیاز و فلفل دلمه‌ای برای مرغ. ما مرغامون بین مشتری‌ها خیلی معروفه به خاطر اینکه پختش خیلی نرم در میاد و اینکه به هیچ عنوان هم بوی ذوب نمیده، کم و با اون سس باید پخته بشه. این سسی هم که ما داریم الان اینجا استفاده میکنیم مخلوط رب گوجه، ادویه هاش هم زردچوبه، فلفل سیاه و نمک. سس که میریزم من برای کل مرغ کافیه. پیاز و فلفل دلمه‌ای بعدم میچینیم روش. ما با این مرغمون هم شیرین پلو میدیم، هم زرش پلو، هم آلبالو پلو. یه دیگه بهش یه خوردم باید آلبالو زنده باشه، خیلی نباید بپزه. وسطش میذاریم، این خیلی به طعم‌دهی کمک میکنه. اینم سس مرغم، نمک، فلفل سیاه، یک کوچولو دارچین که مرغمون رو سیاه میکنه ولی طعمش رو لازم داریم. زردچوبه به مقدار زیاد، یه پارچ آب هم بده. آب گوشت رو بهش اضافه میکنی. آب گرم باشه راحت‌تر این رب و ادویه ها باز میشن تا هم دیگه.
البته من اگر که وقت داشته باشم یه آقایی هست به اسم آقای کبیری که گزارشی از قدیمیان، از کاسبای خنک، جنساش هم همه واقعا درجه یک قدیمیان شبیه قبلش مونده. برای اینکه مرغمونم ته نگیره آب بهش اضافه میکنیم. همین بیشت و همه رو یه جا این از این هم یک نواختر میشه، همین که اون از روز قبلش خوار میشه خیلی لذیذه. خیلی میارم که از روز قبل شستیم تو آب قشنگ اضافه میکنم. مایه فقط فیله مرغ استفاده میکنیم. فیله مرغ رو میگیریم قشنگ پوستش و دمارش رو میکشیم که یه حس تر و تمیز حویل مشتری بگیم. هم زعفران رو اول میزنیم، این برای هم زدنش. این اول زعفرون به خورده این فیله ها بره. فیله رو هر روز قبل میشوریم که قشنگ آبش بره. خود گوشت حالت بیاض پیدا میکنه، سریعا مواد رو به خودش میکشه. زعفرونی که استفاده میکنیم آب پیاز ما به جای که خود پیاز استفاده نمی‌کنه. نه خود پیاز سرعت کار ما رو میگیره، به خاطر ممکن میخوام سیخ گیری کنیم کبابا رو، هی بعد دونه دونه این پیاز رو روش سوا کنیم. این هم توی پختش رنگ یک نواخت میده به جوجه که چون فیله هم هستش خیلی سریع به خورد گوشت فیله میره. فقط یه نکته داره که این آب پیازی که ما میزنیم به جوجه حتما باید تو همون روز مصرف بشه. این مصرف روزانه خودمون رو میخوابونیم. حتما باید یه خود روغن هم بهش اضافه کنم. یه خود روغن مایه بهش میزنیم. روغن مایه هم لطافتش رو حفظ میکنه، هم موقع پخت یه رنگ خوشگلی بهش میده. کارش رو حفظ میکنه، هم که باعث میشه که گوشت بیاض نشه، گوشت خیلی خوش نشه موقع پختش. چند تا حبه سیرم به اون مرغ میخوام اضافه کنم. بره برای پخت 3 ساعته. این جوجه که مرینیت کردیم و هم سیخ بزنیم. ما تمام سیخامون هم میکشیم. سیخامون 250 گرم فیله خالص آبونده بودیم. 250 گرم هر سیخمون رو میکشیم. به اصطلاح بهش میگن
حلزونی. ما رو ترازو که میکشیم وزن اینجا چند گرم باشه؟ 250 گرم دیگه که با سیخش تقریبا میشه 350 گرم. جاها ما از یه خود درشتر به ریزتر سیخ گیری می‌کنیم چون ته منقلمون شعله بیشتری داره. زعفرون خالص ها. این سرکه سفیده. خود رو روغن کرمانشاهی میزنیم رو خود برنج. همین بس کارمون رو برو. برو. شوی خودت این میشه مایه تحمیله. خود ملاتش مثل ملات راست سیمان بشه علاوه قرزه.
که چسبیده به دیواره بریزه که باعث دم برنج قاطی کردیم. که موشایی که قاطی کرده بودیم آب کردیم روی کل نه کوبیده‌ای که درست کرده بودیم یه ساعت بهش استراحت دادیم که قشنگ خودشو بگیره. باهاش دو مدل کباب میزنن، یکی کباب لقمه است که سیخاش 200 گرمیه میشه. این مدل دیگه هم کباب کوبیده است، سیخاش 130 گرمیه. کباب لقمه‌مون سیخاش 200 گرمیه و کوبیده‌مون هم سیخاش 130 گرمیه که خود سنگین‌تر سیخ گیری میشه به خاطر اینکه هم بافت آبدارتری داشته باشه موقع پخت. میتره دیگه میشه پرس لقمه. نمیارن توی یخچال پایین. این سیخمون هم 130 گرمیه. گوجه های گوشتمون مرغمون خودشو پارچه چیندن که دم بکشه مرغ. مانچه مثاله برای قرمه سبزی پاک میکنیم، تمیز میکنیم که دیگه آماده باشه گوشتام. بودن 200 گرم دنبه است که بهش میزنیم برای طعم بهترش. گوشت مانچه این هم دنبهش، نه همه رو شستیم از قبل. اما یاد خونه مادر بزرگا میندازه.
رستوران همه چی به صورت نسل به نسل چرخیده تا رسیده به آقا علیرضا و همه آموزش‌ها به همون سبک قدیمه. سبکی که مادر بزرگا تو خونه ها غذا درست میکردن، عطر و بوش همه جا میپیچید. اینجا هم دقیق همون حس و حالو داره. برای تفت دادنش میدیم که یه خورده اون دنبه آب بشه، به روغن بیفته، گوشت رو با همون چربی دنبه شروع کنیم تفت دادن. اون پیاز هم که چرخ میشه توش باعث قووم بیشتر، باعث اینکه لرد بیشتری بندازه. در حقیقت پیاز خیلی درشتش نمیکنه. سبزیش هم که از قبل سرخ کردیم، سبزی که ما سرخ کنیم حدوداً 6-7 ساعت زمان میبره که کاملا آبش کشیده بشه، یه در حدی که مثل سبزی خشک میشه، هم رنگش سیاه میشه، به قول قدیمی‌ها هیئتی میشه. بعدم اینکه موقعی که میخواد بپزه خیلی سبزی قوام بیشتری پیدا میکنه، آب و دون سوا نمیشه دیگه. لوبیای آبگوشتمونه که قبلا سوایی میپزیمش که پخت بهتری پیدا بکنه، یه قشنگ له له میشه موقعی که قاطیش میکنی. If you've made it this far, you're not just watching, you're exploring a culture through its food. Hit that like button to help more people discover these hidden flavors, and let's keep this journey alive together. گوشت راسته مغز گوسفندیه. گوشت ما از قصابی اطمینان میخریم، تو شنگو خیلی معروفن. ببین گوشت به اصطلاح میگن باید 60 خور باشه. این 60 که بهش میزنی انقدر گوشت بافتش نرمه 60 میره تو. روزانه تهیه می‌کنی؟ ما هر وقت که برگمون تموم میشه همون روز میخریم، دوباره سفیری میکنیم، چون هم گوشت بسیار گرونیه. الان فکر کنم دوباره 2 تومن 200 پولش. بعدم اینکه اگر که ازش بگذره بیشتر 2 روز بگذره این شروع میکنه خونابه‌هاش ازش در اومدن، بافت اون طعم اصلی گوشت دیگه از دست میده. به خاطر همین ترجیح میدیم که تازه به تازه تهیه‌اش کنیم که هم مشتری‌ها لذت ببرن، هم که بار همیشه نو باشه. گوشت قرمه سبزی رو توی این مرحله که هنوز پیازمون خود زنده است اضافه می‌کنیم که اون قشنگ و طعم پیاز به خورد گوشت بره. خود نمک بهش میزنیم. این چون تو آب پیاز هم که میره یه مقدار از نمکش میریزه، این الان به خوردش نمیره که. سرچوبه رو اضافه میکنیم که گوشت سرخ شه و طعم خامیش رو از دست بده. و فلفل سیاه طعم‌دهی به گوشت.
داره فریز بشه. چیزی نیست که بمونه صفحش کنم. چیزی نیست که بمونه صفحش. اینا رو اول روغنش رو برمی‌داریم که همه جا یه اندازه باشه. خود لوبیامونه این ملاقه برای هر یه دونه ظرفمون یه ملاقه. خود این نخود لوبیا رو هم با زردچوبه و پیاز میپزیم که هم‌طعم بشه با خود آب گوشت. برای هر یه دونه دیزیمون بودن بین 110 120 گرم 130 گرم بعضا گوشت بدون استخون میریزیم. اینا رو همونجا تو قصابی من میگم رو ترازو میکشه. برای هر یه پرس هم 50 گرم دنبه. این هم یه دونه قلم دست و پوستندیه که سواش بکنیم. کلا دیزیامون بدون استخونه. سیب زمینی هاشو میریزم. سیب زمینی که صبح اضافه کردیم. یا یکی دونه گوجه. سنگه که تازه شون هم رسید واسه یه دیزیاشون. سنگا رو می‌ذاریم به منبع. ما دوباره یک مقصودی داشته باشیم. این نخود لوبیاش تازه اضافه شده. اون همه نخود لوبیا و گوشت با هم دیگه درآمیخته میشه. آب داخل قرمه سبزی هم ریخته شد. این سبزی که گفتم سرخ میکنیم تا این حد سبزی سرخ میشه. این موقعی که تو آب میره، موقعی که میخواد بجوشه دیگه قشنگ غلیظ میشه. یه آبادون سوا نیست. اما رنگ خورشت خوشگل‌تر میشه. ما برای 3 کیلو گوشتمون حدوداً 1 کیلو و نیم سبزی سرخ شده میزنیم. این سبزی حدوداً 7 کیلو سبزی تازه بوده که حالا سرخ میشه جمع میشه. آبش که کشیده میشه حجمش کم میشه. تقریباً یک چهارمش میمونه. من میرم شعبه تجهیز اونجا. خسته نباشید. به صورت برگای خوشگلی که زدی. زنده باشید. بازار باشه. میبینم بعد از اون. فعلا خسته نباشید.
حواست نباشه. این برای اضافه کردن سبزی ghormeh. این سبزی حدوداً 1.5 کیلو که اضافهش میکنیم به اون گوشتی که تفته دیم. این دیگه از الان میره رو شعله ملایم تا فردا. لوبیا قرمزش چی؟ لوبیا قرمز هم الان اضافه میکنن. اینم لوبیایی که از قبل پختیم. در این حد پخته است. اینو با همون آبی که پخته شده بهش اضافه میکنیم که مزه لوبیا. اینم بریم روی شعله. الان ما به 6 روغن دیگه هم اضافه نکردیم. روغن مایه و روغن جام بدونه هیچی. برای هفت گوشتش هم با همون روغن دنبه انجام شد. برای مرغ تقریبا از ساعت 8 پخته. ما خودت روی دم میره، دم میکشه، یعنی ما پارچه میذاریم دورش. مرغشون هم دیگه آماده شد و پارچه ها هم جمع میکنیم میدیم گوش به بچه ها برای فرق. رنگ زرد به خاطر زردچوبه هسته، چون هر پارچه هم که میده تو دوره رنگ. دیگه برنج. الان اینجا بوی اون عطر روغن کرموشه‌ای میپیشه. الان اینجا ما یه کفگیر زاپاس هم باید داشته باشیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سیاست این برنامه امروز بده بهش. اصلا آره اونجا. جمع کردیم که ایران
دوره میدونه خواهد پیش رقمی دیگه گوگل پشت دکه خورده باری که سعید سفارش شده های سعید سفارش شده آمده است باید بگید نمیده بجاز چیز نهیه نمیدونش که من میده سرده اینها مامان
حلال نارنج شیرین شده است. یعنی زرش میشه اضافه میکنیم. و زعفرانش باید بیشتر باشه. بویی هم داره. خودش داره مثلا آب معمولیش اضافه نمی‌کنه. بی استخون داریم، با استخون نداریم اصلا. چلو کوبیده تکس لقمه تکسیر، بله، با برنج باشه.
خانوم بیا. کوبیده بس آبدار باشه. آقا نگاه کن شما. یه دسته ما برزنتیه. برگی که زدیم آب پیاز سبک قدیم پیاز Would you love to try these dishes if you were here? Share your thoughts in the comments. I'd love to know what moments surprised you the most. If you enjoyed this little journey, please like and subscribe. It means a lot. And come along for the next story from another hidden kitchen in Tehran, waiting to surprise you. So tell me, where should I go next? میشه خواباشون